سه زن ایرانی در کانون توجه بزرگترین رویداد سینمای اروپا در سال 2022. انتظارش نداشتم این که من و گلشیفته و ترانه با هم دیگه سه تامون فیلم داریم انقدر برای مخاطب ایرانی مهم باشه. چه کشکی مخاطبین جهانی برادر من، با پیشینه‌های متفاوت و مسیرهای ناهمسان. وقتی همه چیز ممنوعه، یعنی شما از صبح که بیدار میشید دارید میجنگید. با کار کردن هیچ چی درست نمیشه، باید یه کاری کرد. از روز اول گفتیم ما هیچ خط قرمزی رو اینجا رعایت نمی‌کنیم. ما می‌خوایم یک فیلم خوب بسازیم و نزدیک باشه به واقعیت، چیزی که تو ایران به ما اجازه نمیدادن بسازیم. خانم جون فکر می‌کنید کجایی الان؟ مطمئن باشید که پاسخ درخوری رو اینا تو دهنی درخوری رو دریافت میکنن. واقعا این سری بین دو راهی توقیف یا سانسور شاید توقیف رو ترجیح بدم. مسیر، حرکت، مقصد، مانع، توقف. زندگی پر از خط است. خطهایی که میکشیم و میکشند. خطهای رنگارنگ. خانواده، جامعه، سنت، حکومت، همه خودکار قرمز در دست مشغول خطکشی هستند. جایی مثل ایران پر از خطهای قرمز رنگ است. خط قرمزهایی که گاه تا خصوصی ترین گوشه های زندگی آدم ها کش می آید. خواه ناخواه یک جایی هست که خط قرمزی را رد کرده باشی. 15 سال پیش یک روز زهرا از خواب بیدار شد و دید بدون آنکه روحش خبر داشته باشد انگار همه خط قرمزهای جامعه سنتی را رد کرده. سال 1385 سریال نرگس در ایران ورد زبانها بود. زهرا امیرابراهیمی یکی از بازیگران این سریال بود که به شهرتی کم نظیر رسید. الان بهتون میگم. البته نه به واسطه این نقشش در این سریال پرمخاطب، شهرتی که او را در مسیر پیشرفت در سینمای ایران از پا درآورد. تو کی میخواین از صبح تا شب سر پا وایسین، ظرف بشورین، لباس بشورین، آشپزی کنین؟ بس دیگه. با مخاطب ایران که من فکر کنم من تا آخر عمرم هر کاری بکنم، حالا نخل طلای کم بگیرم بعد اسکار بگیرم، هر کاری که کردم همیشه صحبت این بوده که وای دوباره برخاست. همزمان با پخش سریال نرگس از تلویزیون ایران، ویدیویی از زهرا امیرابراهیمی در مدتی بسیار کوتاه در ابعادی وسیع در سراسر کشور منتشر شد. 4 راه به 4 راه ویدیوی هماغوشی او با دوست پسرش CD به CD فروش می‌رفت. انگشت ملامت سنت و حکومت به سوی او نشانه رفته بود. کار به اتهام اشاعه فساد و فحشا کشید. ممکن بود به قیمت جانش تمام شود. سکوت کرد و بی صدا از ایران خارج شد. از آن زمان تا امروز انگار کسی آن زمین خوردن را فراموش نکرده. این چیزی نیستش که من امروز شنیده باشمش. 5 سال پیشم که با تهران تابو تو کن بودم مخاطب ایرانی همین برخورد با هم داشت، حالا به میزان کمتر. تهران تابو که پیشتر زهرا با آن به بخش جنبی کن آمده بود، دومین کار سینماییش خارج از ایران بود. نقدی تند بر وضعیت زنان در جمهوری اسلامی. با وجود بعضی از دستان یاری که بعد از مهاجرت به سوی او دراز شد، به هر حال راه همواری پیش رویش نبود. 10 سالی طول کشید که بتواند با بازی در فیلم مهری و دموکراسی نقش اصلی در سینما بگیرد. وقتی از جدا شدم میفهمی چی از دست دادی. اینجا قانونم پشت منه.
مسیری که من از 15 سال پیش تا امروز طی کردم که توی مملکتی که تازه باهاش آشنا شدم و سعی کنم کارم رو ادامه بدم، راهم رو پیدا بکنم، زبانش رو یاد بگیرم، فرهنگش رو یاد بگیرم. امروز اینجام به خاطر اینکه موفق شدم کاری که دارم می‌خواستم رو ادامه بدم. این فکر می‌کنم خب نه فقط مختص من نیست، خیلی دیگه مثل گلشیفته دیگه مثال واضحش واقعا گلشیفته است و خودش برای من یه رول مدل بوده در واقع در تمام این سال. گلشیفته پیش از آن که رفیق و الگوی زهرا شود، مسیر متفاوتی را طی کرده. گلشیفته فراهانی تنها 14 سالش بود که اولین نقش سینماییش را بازی کرد. نقش دختری یاغی و طغیانگر. نامه پدرته؟ چی نوشته؟ خفه. چی میگه؟ باز میگه بری فرنگ پیشش؟ میگم خب شاید نری، شاید مادر خاله‌هات نذارن. به اونا چه ربطی داره؟ هیچ کی نمیتونه جلو منو بگیره. من میرم. با همان اولین بازی در فیلم درخت گلابی داریوش مهرجویی، رکورد جوانترین برنده سیمرغ بلورین بهترین بازیگر زن از جشنواره فیلم فجر را به نام خود ثبت کرد. تا به سال 1387 و نقش سپیده در درباره الی برسد، مجموعاً در 13 نقش متفاوت در سینمای ایران بازی کرده بود. ایفای نقشی که به توقیف چند ماهه فیلم منجر شد. همه بقیه زیر سر منه دیگه. بذاری در چی خواب بشه. حالیت نیست چی داری میگی؟ پدرتو در میاره. هنوز فیلم درباره الی به نمایش عمومی در نیامده بود که تبلیغ فیلمی هالیوودی منتشر شد که بازی گلشیفته فراهانی را در کنار هنرمندانی مثل لئوناردو دیکاپریو و راسل کرو نشان می‌داد. علیکم السلام. I thought I told you you could get this at any clinic. شاید این اولین بار بود که بازیگری از سینمای ایران یک راست به هالیوود راه پیدا می‌کرد. زوجه، وایف. جمهوری اسلامی جای تحسین، تهدید و اخطار و احضار کرد. گلشیفته از سوی حکومت و بخشی از سنتی‌ها به هنجار شکنی، توهین به ارزش‌های اسلامی و بی‌عفتی متهم شد. شکرا جزیلا. او دیگر جایی برای ماندن ندید و تصمیم گرفت مسیر پیشرفت را آن سوی خط قرمزهای ایران پی بگیرد. گلشیفته الان تو ایرانی که عاشقشی و الان که این فیلمو نگاه میکنی دیگه تو ایران نیستی و فکر میکنی که دیگه بر نخواهی گشت ولی بر میگردی. مطمئن باش. در همان سال بارش را بست و رفت. از آن روز تا به حال گلشیفته فراهانی از فرانسه تا آمریکا و هند در بیش از 25 فیلم سینمایی جهان نقش آفرینی کرده. او نشان داده که اگر پایش بیفتد ابایی از جنجال ندارد. برای خود که نیره. گرگ‌های دریده یا جان‌های بلب رسیده، ای گرگ اینجا شکارگاه تو نیست، این مرز پرگوهر. گلشیفته هر از چندی نشان می‌دهد که حتی از راه دور کماکان دغدغه ایران دارد. Alice, tout était parti d'un mauvais pied. برادر و خواهر تازه ترین فیلم گلشیفته فراهانی است که در بخش مسابقه فستیوال کن 2022 حضور داشت. گلشیفته به دلیل فیلمبرداری فیلم آینده‌اش نتوانست با دیگر عوامل فیلم به روی فرش قرمز کن 2022 حاضر شود. ولی به اندازه کافی در طول سالهای گذشته عکس و فیلم یادگاری روی فرش قرمز کن داشته.
زهرا هم که در زادگاهش کسی برایش فرش قرمزی پهن نکرد، از مسیری دشوارتر توانست خود را با فیلم عنکبوت مقدس به فرش قرمز کن 2022 برساند. حالا زهرا زر شده، نامی جدید که می‌خواهد آینده جدیدی برایش بسازد. خیلی لحظه پر از احساساتی بود واقعا. همونجا هم که صف منتظر وایساده بودیم که بیایم روی فرش، انقدر احساساتی بودم و خسته بودم. من اینکه 3-4 روز بود که دائم داشتم اینترویو میدادم و از صبح داشتیم کار میکردیم و کم خوابیده بودم و مهدی در گوش مهدی گفتم من الان که بزنم زیر گریه. واقعا حالم این بود. ولی وقتی که دیگه اون موزیک در واقع اون موسیقی فرش قرمز شروع شد، به خودم گفتم که هر ثانیه‌شو کیفشو بکن. لباس زر هم پر از خط بود، هر کدام به رنگی. خطهایی که هیچ کدام هم را قطع نمی کرد و در کنار هم جلوه‌ای داشت که نگاه‌های زیادی را به خود جلب کرد. شاید اتفاقی فراتر از یک فرش قرمز سینمایی افتاده بود. انگار پیش چشم همه تصویری کدر از گذشته‌ای تلخ در رنگارنگی لباس زر رنگ می‌باخت. که من داشتم می‌اومدم روی فرش قرمز راجع به صحبت کردم و گفتم این بر من یه فرش قرمز معمولی نیست، یه فرش به یه قالیچه پرنده است به سمت آزادی، یعنی هم به زندگی شخصی خودم ربط داره. در واقع سمبولیک داشتم اشاره می‌کردم هم مسیری که خودم الان اومدم و منو میبره به اون بالای اون پله‌هایی که برای همه آرزوشون اون بالا وایسن. Ali Abbassi, en haut des marches de ce 75e Festival de Cannes. Il présentait en compétition. در ایران کسی نتوانست کن 2022 را ندیده بگیرد. آقای جبلو، مخاطبین جهانی مهمن نکن. این میان جمهوری اسلامی از هر تریبونی که توانست تلاش کرد که آن را بی اهمیت جلوه دهد. نمونهش این بحث میان یک حامی تندروی جمهوری اسلامی با یک منتقد سینمای میانه‌رو در تلویزیون حکومتی ایران. صحبت 40 سال ریلگذاران سینما ایرانی رو گفتن که آقا اگر ما بخوایم موفق بشیم باید از کن عبور کنیم. کن چه کشکی، مخاطبین جهانی برادر من. اصلا انتظارشو نداشتم که انقدر برای همه مهم باشه. حتی انتظارش نداشتم این که من و گلشیفته و ترانه با هم دیگه 3 تامون فیلم داریم انقدر برای مخاطب ایرانی مهم باشه. به نظرم همین اتفاقا نشونه خوبیه، یعنی به نظر میاد که حالا زن‌ها یه ذره مهمتر به نظر میان الان. ترانه علی دوستی دیگر بازیگر زن ایرانی حاضر در فستیوال کن 2022 بود که با فیلم برادران لیلا از ایران آمد. او یکی از شناخته شده ترین بازیگران ایرانی در عرصه جهانی است. ترانه پیش از این هم روی فرش قرمز کن آمده. او همیشه مراقب بوده تا بدون اینکه از خط قرمزهای حکومتی کامل عبور کند به روی فرش قرمز بیاید. چی میخواین از جون من آقا؟ چرا دست از سرم بر نمیدارین؟ خیال کردین من کیم؟ ترانه علی دوستی بازیگری را با ایفای نقشی همنام خودش شروع کرد. من به این کار احتیاج دارم. چرا یه کاری میکنین منو اخراج کنه؟ ترانه 17 ساله در نقش ترانه 15 ساله. تو که گفتی میخوام در فیلمی به نام من ترانه 15 سال دارم. ولی گفتیم با اجازه شما صیغه محرمیت هم بینشون بخونیم. یعنی بچه‌م صیغه بشه؟ مصرف کنندگان اون جامعه است. در همان اولین تجربه آنقدر درخشید که برنده سیمرغ بلورین بهترین بازیگر زن از جشنواره فیلم فجر شد. دلایلی رو که ممکنه در جامعه این دو تا تعادل نداشته باشن می‌دونین از سال گذشته ترانه در طول 20 سال بازیگریش
تنها در 20 فیلم بازی کرده و با همان 11 بازی اولش در 2 نظرسنجی متفاوت در مجامع سینمای ایران به عنوان بهترین بازیگر زن ایران در دهه 80 شمسی انتخاب شد. لانا جان لما پوش بریم کلانتری. او صرفاً به بازیگری قانع نبوده و در زمینه‌های دیگری هم فعالیت می‌کند. از پشت دست کرد تو موام. از نویسندگی تا ترجمه و کنشگری اجتماعی. در شرایطی که در لایه‌های سنتی و حکومت ایران فمینیست بودن یک توهین و حتی گاهی جرم به حساب می‌آید، او ابایی از به رخ کشیدن گرایش‌های فمینیستی خود ندارد. چون یه برخورد دوگانه‌ای به نظر خود من میاد که با این حتی گاه بر صندلی یک پرسشگر نشست و از مقام‌های حکومتی توضیح خواست. دختری اگر تو کشور ما به هر مسئله‌ای، حالا نه حجاب، اعتراض داشته باشه یا اصلا اعتراضی نداشته باشه، بیشتر مطالبه‌ای داشته باشه، چی کار بکنه در این موارد که جرم مرتکب نشه؟ چون ببین مثلا یه جا ایستادن کار خشنی نیست و یه اعتراضیه که مدنی باید به حساب بیاد. گروهی همین نشست و برخاست ها با حکومتی ها را نشانه نزدیکی به آنها می دانند و امثال او را سلبریتی حکومتی می خوانند. دونه دونه شلم افتاده رو زمین، چشم بسته بود داری. فرهاد جونم. شهرزاد تنها سریالی است که ترانه علی دوستی در آن بازی کرد. سریالی که قصه اش در دوره ملی شدن صنعت نفت در ایران می‌گذرد و از نظر بعضی از مخاطبان پر از استعاره و کنایه به وضعیت امروز ایران است. مگه خودت نبودی که میگفتی ما توی جای عجیبی از تاریخ گیر افتادیم؟ ها؟ باز میشه این در. صبح میشه این شب، صبر داشته باش. اما در ایران با رشد فزاینده فشار اقتصادی و اختناق سیاسی دیگر کار از استعاره و کنایه گذشته و روز به روز بر شمار آدم‌های اضافه می شود که کاسه صبرشان لبریز شده. آنهایی که دیگر هر گونه دعوت به حوصله و تحملی را مماشات با حکومت می دانند. ترانه علی دوستی در نشست خبری فیلم برادران لیلا در کن گفت به هر حال به عنوان یک هنرمند به مسائل اجتماعی و سیاسی هم حساس است. این اتفاقات دائم برای من میفته، یعنی خودم رو در وضعیتی میبینم که سکوت نمیتونم بکنم و حالا واکنشی میدم. یه روزی ما حرف درست رو میزنیم، یه روزی ممکنه که اشتباهی تو حرف ما باشه. منتها اینی که این حساسیت وجود داشته باشه به نظر من 100% مهمتره. من خودم هیچ وقت نتونستم جلوی دهنم رو بگیرم اونجوری که بخوام بهتون بگم و هزینه‌اش هم پرداخت کردم و میکنم و خواهم کرد. کماکان حقوق زنان یکی از مهمترین دغدغه‌های اجتماعی ترانه است. وقتی همه چیز ممنوعه، یعنی شما از صبح که بیدار میشید دارید میجنگید. یعنی شما از لباسی که میپوشید برید سر کار تا شب که میایین خونه، این یک مبارزه است با یه سری موانع که باعث میشه زیست شما حالت یا غیر عرفی یا غیر قانونی داشته باشه. یعنی وقتی که پوشش اختیاری نداره زن توی جامعه ما و اون پوشش رو باهاش بازی میکنه و برای خودش عوض میکنه، داره عاملیت خودش رو به شما نشون میده. با کار کردن هیچی درست نمیشه، باید یه کاری کرد. ترانه علی دوستی لیلای برادران لیلاست، فیلمی به کارگردانی سعید روستایی که به کن 2022 آمد. یه کار درست را بنداز، برادراتو جمع کن دور خودت، از این فلاکت درشون بیار. لیلا زنی است از طبقه کارگر، خسته و خشمگین از سنت و سیاست که می‌خواهد برادرانش را کنار هم جمع کند. اینو جلو یکی بگو که زیر و بم تو ندونه. لیلا بشکه باروتی است که با یک جرقه و به شکلی بی سابقه در سینمای ایران ساختار شکنی کرده و خط قرمز قداست پدر را به شدت خط می‌زند. این که پسر نیست. در جامعه‌ای که برادران لیلا نشان می‌دهد دیگر چیزی مقدس نیست. وقتی بدانیم کار قبلی کارگردان این فیلم، متری 6.5، پرفروشترین فیلم غیر کمدی تاریخ سینما ایران بوده، آن وقت تحلیل او از وضعیت امروز ایران شنیدنی تر می شود.
واقعیت اینه که جامعه شکل برزخی پیدا کرده متاسفانه. برزخ بدیش اینه که شما دائم توش امید دارید با اینکه خوب نیست، میدونید، و هی دست و پا میزنید توی این برزخ، ممکنه که فرو بری بدتر. یه شکلی شده انگار که مردم باید تنبیه بشن، انگار اگه یه چیزی 10% گرون بشه خوب نیست، باید 300% گرون بشه. بهشون اعلام شده بود که اگر این فیلم بدون عکس مجوز اکران بره اونجا، طبیعتاً مشمول در واقع مواد قانونی میشه که در این زمینه وجود داره. ما این فیلم رو پروانه نمایشش رو نگرفتیم، قراره که برگردیم بریم بگیریم. یه لیست سانسوری هم به ما دادن. نمیتونم دیگه اجازه بدم که این فیلم هم با سانسور آسیب ببینه. واقعا این سری بین دو راهی توقیف یا سانسور، شاید توقیف رو ترجیح بدم. در همین حال عنکبوت قاتل بر مشهد سایه گسترده است. زر امیر ابراهیمی با فیلم عنکبوت مقدس به کن 2022 آمد. فیلمی که اگرچه به زبان فارسی است، اما محصول مشترک دانمارک، آلمان، سوئد و فرانسه است. اینو سیاه‌چاله، طعنه داره. فیلم برگرفته از یک داستان واقعی است. سعید حنایی مردی بود که با انگیزه مذهبی در سال 1379 شمسی 16 زن خیابانی را در مشهد کشت. او که به قاتل عنکبوتی معروف شد، نهایتاً دستگیر و در سال 1381 اعدام شد. علی عباسی، کارگردان ایرانی سوئدی عنکبوت مقدس، در زمان وقوع قتل‌ها در ایران بوده و اخبار مربوط به آن را دنبال می‌کرده. When a certain segment in the Iranian society and press and authorities start, talking about this guy as some sort of selfless hero, that's where it became more than a story of some twisted guy killing women. یادداشت بکنی؟ بله بفهم. من جاده قدیم قوچان حوالی فلکه شهید فهمیده. زر امیر ابراهیمی بازیگر یکی از دو نقش اصلی فیلم عنکبوت مقدس است. خبرنگاری که به مشهد رفته تا پشت پرده قتل زنان خیابانی را کشف کند. یارو که انیشتین نیست، بالاخره یه سرنخی، یه نشونی. حضور او خیلی از توجه ها را به خود جلب کرد و هیئت داوران کن 2022 برای همین بازی او را به عنوان بهترین بازیگر زن انتخاب کرد. میخواد اسم کارشو بذاریم جهاد علیه فساد. لحن صداش چطوریه؟ هیجان زده است؟ برای اینکه نقش رو درست بکنم یه ذره تجربیات شخصی خودم در ایران و یه چیزایی بوده که تو فیلم بوده ها، ولی من یه ذره بهش پر و بال دادم و آدمایی که میدونن حالا به هر حال سرگذشت منو میفهمن که احتمالاً یه چیزی از من اومده توی فیلم. وجود مقبره امام هشتم شیعیان در مشهد این شهر را به شهری مقدس برای شیعیان تبدیل کرده و حکومت شیعه ایران حساسیت زیادی روی این شهر دارد. حالا عنکبوت مقدس عبور از همه خط قرمزهای حکومت ایران است. چیزی بوده که از روز اول گفتیم ما هیچ خط قرمزی رو اینجا رعایت نمی‌کنیم. ما می‌خوایم یک فیلم خوب بسازیم و نزدیک باشه به واقعیت، چیزی که تو ایران به ما اجازه نمیدادن بسازیم. با فشار روی پروداکشن که ما می‌خوایم فیلمی باشه که انگار تو ایران ساخته شده. مطمئن باشید که پاسخ درخوری رو اینا تو دهنی درخوری رو دریافت میکنن. از زمان حضور عنکبوت مقدس در کن، بارها زر و دیگر سازندگان این فیلم چه ناشناس و چه حتی از تریبون‌های رسمی و مذهبی تهدید شدند. چه خط قرمزهایی تو زندگیت رد کردی؟ همه هرچی خط قرمز بود در من کلا خیلی خط قرمز و این حرفا ندارم. یعنی من آدمی هم که در لحظه هرچی فکر کنم انجام میدم، خیلی برنامه‌ریزی نمی‌کنم. تنها محدودیتایی که من برای خودم قائل میشم محدودیت‌های اخلاقی، ولی این که من فکر کنم باید حتما مراقب یه چیزایی باشم و اینا خط قرمزای جدی من اصلا هیچ وقت اینجوری فکر نکردم. شاید هم به همین دلیل که امروز اینجا. وقتی در اختتامیه کن 2022 زر به روی صحنه رفت تا جایزه بهترین بازیگر زن را بگیرد، هموطنان ایرانیش را
غافلگیر کرد. هرچند در این لحظه خیلی خوشحالم، ولی بخشی از وجودم برای مردم ایران که هر روز گرفتار مشکلات زیادی هستن غمگینه. دل من با آبادانه، دل من با گوشه و کنار خاک ایرانه. من اینجا، اما دلم با زنان و مردان ایرانه. او انگار با شروع سخنانش به فارسی خودش را جور دیگری در دل خیلی از ایرانیان جا کرده بود که خبرش مثل بمب در رسانه‌های اجتماعی یکباره ترکید. انگار زر با آوردن نام آبادان که درست در همان روزها صحنه اعتراضهای خیابانی به حکومت ایران بود، شمار زیادی از مردم ایران را در شادی خود سهیم کرده بود. مخاطب واقعا ایرانی منو همیشه سورپرایز میکنه. حالا انگار همون مخاطبه که تا پریروز تو رو هول میداده عقب یا خیلی سعی میکرد به تو اهمیت نده، الان یه جور دیگه داره نگاهت میکنه. They wanted actually to just delete me from everywhere, remove me from cinema. They wanted me to not be exposed anymore anywhere. Maybe to get suicide, to die. But in the end, I'm here with this award, and I think it's just about our power. It's not all about women's power, human power, and this is also a good encouragement for everyone, especially women. اون قالیچه پرنده دوست داری به کجا بره؟ اگه بخوای شعار ندی. من میگم برای اینکه خیلی با جریان زندگی میرم، توی کارم هم خیلی اینطوریم. هیچ وقت فقط روی بازیگری تمرکز نداشتم. کار تهیه کنندگی میکنم، فیلمسازی میکنم، یعنی چون سینما برام واقعا با تمام این گوشه کناراش معنی پیدا میکنه. هیچ وقت من فقط از بازی کردن ارضا نمیشم. این همه این اتفاقات دلم میخواد منو برسونه به اینکه فیلم بلند خودم رو زودتر بسازم. شاید الان فعلا این چیزی که دارم میخواد اتفاق بیفته. زر به فکر فیلم ساختن است، اما داستان واقعی زندگی خودش مثل فیلم هاست. قصه افتادن ولی از میدان به در نشدن، آتش گرفتن ولی خاکستر نشدن، داستان دویدن و رسیدن. عبور زر، گلشیفته و ترانه از روی یک فرش قرمز هم مثل فیلم هاست. سه زن ایرانی که انتخاب‌های متفاوتی کرده و خط قرمزهای متفاوتی را پشت سر گذاشته‌اند. کن 2022 نشان داد انگار قرار گرفتن رنگ‌های متفاوت در کنار هم برای خیلی‌ها جذاب است. چه بر لباس زر روی فرش قرمز باشد و چه حضور این سه در یک رقابت سینمایی. صدای آمریکاست.